میون گام ما تزارت خود دینو بنده شریل بیم کاری متوس جاکس جا جیکس تنیجا جا کانتی حاکمیت دینی درسوده ایران اینو 95% من نظام نہیں بود رهبر نہیں بود قائد نہیں بود تو یاد بنا چیز سنتی سکتے ہو اس کے لیے چلنتاز تو پہ نتاز ختم بجو گی نہیں یا من نیسته تو این نظام ولایت فقیه باور ما کل این دعواهایی که میگیم مردم من و ایشون با همین داد و بیداد میگم 40% اومدن به ما رای دادن 60% فعلا ما رو قبول ندارن پس مردم از با ما مشکل دارن دیگه حالا این تفکرم بیاد معلوم نیست میشه 20% یعنی 20% میخواد بر مملکت حکومت کنه در یه نقل تو سانچینگ ایران حمایت یعنی دو تمام پبلیک ما چاہے عرب بین چاہے غیر عرب بین چاہے مغربی پبلکین تمام گاما انقلاب نگم بو رهبری کسل نگم بو امام خمینی کسل داره دنیا یا پخش دیده داره تمام گامیانو دیچک امام خمینی این انقلاب و عالمی انقلاب این تمام دنیا گامیا چچین در خان پو داره چینچیو كنت نظر بوز رزون تنخانو عاقبت بغلب چین زیر باید بو لذا گی مردم کن نباله واه زرنجی کچازین تامچک واه زر نسانا گی واه پولا خدا و رسول لجیز قیامت چک لجیک شک گا چی شک لرنگ تنسه اصل بگا مجاقز اسناری نا خوچین چبلوسی بنا مزمت بسیبتا چبلوسی باید پولا ادعا پو عالم انو انقلاب سوزگوری سا پو عالم انقلاب چوچیز یعنی چوچین زد انقلاب پو گنامی پر سوسا قبول مبس یردون تونه فقط انقلاب پو دچک ایران کوریانو گا مملکت دنیا تین انقلاب کتا چون منین دسناری نستوس خود یا ایران انو شیعه کنتی سمن حکومت این باید بی شیعه حکومت آیا دو عالم سونزز نارینگ نداره اقل پو متی هندوستانی دولت کفر مودی حکومت بفرستان سینه جهان سونس گو جهان سونس اینه انقلاب جهان یون سینه چاچیک نه اگر که تو میلاک بو میروس باید جهانی روزس باید که در کوچه بازار انسوس باید دین ثبوت میچاد بله حله نمازده حله پو اولی که خوب سقیفیت تمسیک بس حتی امیر المؤمنین افضل صلاة و سلام ایرانی نکشاب سونسود کتاب نشیده یود 25 سال امیر المؤمنین افضل صلاة و سلام بیقو گوشت نشید دو میلاک من آیمی تمچه دو تمچه یوسف تمچه ترقیسو بله کوچه بازار یاد بمین تمام اما گرفتار بسه بله تمچه سقیفانی نیم باید کن بودن شیعه مقابل انو یه تو آل سنت تمچه تم برابر دو سوفیان تمچه دو وقت توسی عالمی انو دیگه فکر بس انقلاب یا تمچه جهان انقلاب سون بله کسی گیو وقت که جهان پر انقلاب دشتی کرگیلی یاد کنی گی مسلمان کنتی اعتقاد صحیح کجو صور بین مده زمان بیان تا یاد باید بی زمانه انو مشتید چیکا یا جونگا که یولی تبلیغ لا چید زیر بنا ده مشتید بوزش ولو پنیر اکتاماتوک نو پنی نکر اما میون یا اعتقاد بو جو هزلو میون اعتقادات بو تامی شارگوشین جو خدای که دوافس رسول الله که امیر المؤمنین نتا ایوم علیهم السلامی کسالین چیه نتا امامی انتظار یا نکسین درنگ نتا گرفتار یا نویوت نتا یا کسی که نقبو کرپو شخصو بیت جا نقبو چی که نتا عمل بینو نتا که وظیفان یوزر روایت یوت چی بازر بچیک نا یو امام غیب آوردیان چرا چیز اونزر بنا که نازا کوچه چی بینیوت حتی یره درل تو سایا آیت الله سستانی حدوا پو تقلید کوریانون ها خونگا مشتهید چی تقلید کوریوت بینه مشتهید بو دنیا در رحلت سون چی با آیت الله سستانی حکم بودو یا خوشی سنه دبل زلم شی سنه یانگا زندی حکم بو عمل بو مگر این که مشتهید زنده بو اعلام یود نه لونگی مراتب مرحله بودو این دت نزس منزو گنتی عقیده که در گاتی سومنا اعتقادات بو
نسبت به اهل بیت علیهم السلام نه یم کن برابر تقمتی نه. خب چی جج از این اعتقاد بو ختم جج از این و اچھا امیر المؤمنین چون لسپت محمود خمینی سپو این منن خمینی برای چی زرنو دورو یادلا تون نامه تون سو یاد میک بول تون که اما دون نامه دفن نباس قسم بزد جی سوچک نه شیعه علی ابن ابی طالب شغرب مغرب سوچک این زسناری نه حتی نشیس صوفین لکتو زسناری نه نور بخشون لزد نه عداوت من دو دیو حق دو باطل انزرد یعنی تا یون جو مزس بجومت پذیره کنگو یا سو زر سن ندانان سخپو الحمدلله سو چانه نمت سو چوس بیا چار چشس من سو جو بیو دشمنی از رنگو قرآن دن نظر قرآن تو زد از کوس کنه کارمت ناتسی خداوند عالمین فقول قبول بس بیاد بیل زلا خداوند عالمین فقول چیزر سوزر بیاد بی عنوان حسابی زر در این نسانه ولو می تقسم تقشناسون اما دین پو جو حق پو حقیقت جو مراتب مرحله پو دنیای عالمی نو کی سوک کی بس این سوک و جو جائز این منظر باید بود بولا ملاک پو چین ملاک پو کتاب و سنت اینجا کی کتاب انده جو یعنی جو ٹھیک مذر با اینجا زریا کی سنت پہ اندے گویا ٹھیک مذہب بین زریا آفرین سویا سو ما سو نا ہدایت چن سو یا من دا سو ما ہدایت چو یریس بریکا نیا توقعات بوین ناس یو دا دو جزر ان زر تو توقعات میں ینتا تو امثال آپ دون دن چایو تو خب ینتا روشن یو دنیا تغییر تبدیل چزمن اما جی مطلب بزرت عوام الناس العوام کل انعام یو سو ینتا جو پتا یو پلا جو سو کل چیز نہ چا پتا bicat zere na ya member puika masalan yang ngata de zaman pe bani ummiya pi zaman yang do to zere cha duda bani abbas pi zaman yang zere to saya Allahumma kull waliyika hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala آبا